با نگرانی که چیزی درست نمیشه. من میگم باید بریم از اون پسر دیوونه به پلیس شکایت کنیم. کاملا درست میگی. بیا. عمو لطفاً. فکر کنم باید بازم صبر کنیم تا ببینیم چی میشه. دیگه نمیشه. اون دختره رو کشیده از خونه برده. میخوام بدونم اصلا چه حقی داره که بخواد این کارو بکنه. عمو کجا رفته بودی؟ کجا برده بودیش؟ مگه عقل تو از دست دادی ها؟ آخه این چه کار احمقانه ای بود که کردی؟ عمو پدر مادرم تنهام گذاشتن، دیگه هیچ وقت بر نمیگردن خونه. خودم با چشم خودم قبرشونو دیدم. الان قلبم از ناراحتی وای میسته. عمو چطوری بدون اونو صبور باش عزیزم، صبور باش.